That's amazing. خشکی. سلام و درود دوستان، وقت بخیر و ایام بکام. داوود نوری هستم و همراه با همسفرم آزاده با دوچرخه ایرانگردی میکنیم، در سفر زندگی میکنیم. صدای ما رو همکنون میشنوید از بندر زیبای مقدان و الان در مسیر بندر مقام هستیم. با ما همراه باشید، امیدوارم روز خوبی رو در پیش داشته باشیم همراه با اتفاقا و ماجراهای ناب. خب ما 2-3 بطری آب تهیه کردیم و راه افتادیم به سمت بندر مقام.
خیلی قشنگه این مسیر. دقیقاً کنار دریا داریم رکاب میزنیم، تلاقی کوهستان و دریا. خیلی قشنگه. یه دونه دوربین پرنده نیاز داشتیم اینجا. آره. اومدیم نشستیم تو این ساحل، یکم خوراکی بخوریم و قهوه بزنیم. خیلی قشنگه این ساحل، عمیق به نظر میاد آب اینجا و خیلی هم مواجه. اینجا چند تا هم لاک‌پشت دیدیم، هر از گاهی خودشونو رو آب نشون میدن. خیلی باحالن، لاک‌پشت‌های بزرگی هم هستن. دست شما درد نکنه. ترکیب خرما و پنیر خیلی خوشمزه میشه و البته قهوه. این میوارم یکی از دوستان دیشب از پارسیان آورد برامون. الان یه خورجین میوه داریم، نمیدونیم چه کارش کنیم. مجبوریم که تون بخوریم که تموم بشه، بارمون سبک بشه. خب خوراکیامون رو خوردیم و از لاک‌پشت‌ها خداحافظی کردیم و میخوایم این گردنه رو رد شیم، برسیم به بندر مقام. از اینجا دیگه زیاد فاصله ای نداریم، حدود 20 کیلومتره، ولی یه مقدار مسیر سخته دیگه چون گردنه زیاد داره. گردنه اول رو با موفقیت پشت سر گذاشتیم، آیتم اول رو رد کردیم. Amazing! That's amazing! بیا کنار. چی میشه از همینجا با دو چرخه بری تو آب؟ خب شیب 10 درجه، گردنه ای که اومدیم بالا باید همونو برگردیم پایین در ادامه گردنه اول. اوه. اینجا هم یه خور زیبایی رو داریم میبینین. ساحل گردشگری مکثر. امروز تازه چهارشنبه است، این همه شلوغه. فردا و پس فردا اینجا باید قلقله باشه. خب ساحل مکثر و صخره‌های قشنگش از اینجا معلومه، ولی چون تایم زیادی نداریم و باید برسیم به بندر مقام، مسیرمون رو ادامه میدیم. حدود 10 کیلومتر مونده برسیم.
و فردا میایم اینجا رو مفصل‌تر و جزئی‌تر میبینیم. توی این مسیر یه صخره زیبا دیدم، فقط اینجا رو نگاه کنین. این سنگی که بالای این کوه اینجوری وایستاده، خیلی جالبه. خشکی چی شد؟ چرا افتادی؟ خوبی؟ در سلامتی کامل به سر میبری؟ ما چند روز رو دور افتادنیم، همش داریم میافتیم پشت سرم. خب از این زاویه دیگه بندر مقام دیده میشه. بریم که برسیم و شارژ گوشی منم داره تموم میشه، شارژ خودمون هم داره تموم میشه. طی یک زمانبندی تقریبا درست رسیدیم به بندر مقام. خب آخرای شارژ گوشیم 3% مونده، گفتم این پارک بندر مقام نشونتون بدم. اولین جایی که رسیدیم یه پارک خوب با امکانات کامل پیدا کردیم. آب سردکن داره، آلاچیق داره، آلاچیقش پریز برق داره. اصلا مهمتر گفتیم همینجا کمپ بزنیم زیر این آلاچیق و غروب زیبا رو تماشا کنیم. و یه مهمون ناخونده هم داریم اینجا، اسمم گذاشتیم روش، اسمش برفیه. برفی گوشی رو گذاشتم یکم شارژ بشه، اینجا پریز داشت و مشغول درست کردن شام بودیم که یک دوستی اومد دوچرخه سوار، گفت که شما کجا اینجا کجا، میدونی از کی دنبالت میکنم توی اینستاگرام یوتیوب. خیلی خوشحال شدم دیدم مثلا این داستانا. گرم صحبت شدیم و دیدیم همینجوری دارن اضافه میشن دوستان دوچرخه سوار. گفتم دیگه آخر این فیلم بریم پیش این دوستان یکم با هم گپ بزنیم، دوستانم معرفی کنیم. یک مهمونم از سوئیس داریم، ایشون هم معرفی کنیم، یکم باش دست و پا شکسته انگلیسی صحبت کنیم. من خیلی وقت انگلیسی صحبت نکردم و الان دیگه خیلی چیزا یادم رفت. البته ایشون هم زبانش انگلیسی نیست. بریم با هم یه گپ و گفتی داشته باشیم کنار دوستان دوچرخه سواری که این مسیر رو میخوام برن سمت جزیره هندوراوی فکر کنم. خب بریم دوستان دوچرخه سوار رو ببینیم. آلاچیق کناری ما کمپ زدن با این چراغ ریسه باحالشون و دوستی که از سوئیس اومده. سلام بر بچهای دوچرخه سوار. احوال شما خوبین؟ سلامتی؟ بچه خودتون رو معرفی کنین، حالا اسمتون رو به یادگار حضورتون رو تو فیلم داشته باشین. مهدی عزیز. بعد امروز از عسلویه رکاب زنین رسیدین اینجا، درسته؟ امروز عسلویه استارت کردیم، قصدمونم حالا انشالله هندوراوی. عالیه. بعد شما؟ امیر هستم از اصفهان. امیر آقای عزیز. فدات شم. مخلصم. پیجه بنده خدایی رو دنبال می‌کردیم یک سال دیگه، امروز هوایی شدیم. ما خیلی خوشحالم که اینقدر تونستم تاثیرگذار باشم. دوستان خیلی پیام دادن که گفتن آقا بعد مدت‌ها دوچرخه شروع کردیم یا رفتن دوچرخه گرفتن. بعد شما هم این حرفو زدین، اصلا خودم خیلی انرژی میگیرم. دقیقاً بعد 2 سال. خیلی عالیه، فوق‌العاده است. امیدوارم این سفر پر از اتفاقات ناب و تجربه‌های بی‌نظیر باشه براتون. قربان شما. And Mr. I forgot your name. Lucas. My name is Dawood. The other name of David, the Persian name of David. What's your opinion about Iran, traveling, cycling in Iran? About Iran, it's very, very friendly. You get a lot of hospitality from the people. Very good. And you wanna continue this way to Bandar Abbas? Bandar Abbas, yes. And after Iran, you wanna go to Pakistan. Pakistan.
And after Pakistan? Hopefully India. India is very beautiful. Awesome, amazing country. Yes. And you enter in Iran, which country? From Armenia. Armenia. Afghanistan. Very good. Have a good experience in traveling. Yes, very good. بچه خیلی خوشحال شدم. گفتم انتهای فیلم امروز داشته باشین شما رو به یادگار تو فیلم. دمتون گرم، لذت بردین. باز حرفی، توصیه‌ای، پیشنهادی، انتقادی، هرچی خواستین تو فیلممون ثبت کنین. به نظرم به حرفی رفیقی نابا گوش ندید. رفیقی نابا باعث این کارا میشه. ورزش کار میشه دیگه، خب لذت میده زندگی. واقعا یه عشق قهوه هم اومدیم ما صبح از سلوی. الان اینجا دستگیرشون کردیم. ولی قهوه من میتونم حالا اینجا بساطمون ردیف قهوه هم رفتیم گرفتیم، از عسلیه پیدا کردیم و الان قهوه بودم دیگه شب نمیتونیم بخوابیم. باز من در خدمت. صبح قهوه حتما قربون شما بچه، خیلی خوشحال شدم. شبتون بخیر. مخلصم.